ادامه بخش چهره‌های ماندگار. ابوالقاسم فردوسی. ابوالقاسم فردوسی ستایشگر عدل و راستی و نور و خرد. فردای درخشان و خوشبختی و نیکنامی ملت ما تنها از وحدت، یگانگی و یکزبانی و مصالحه ملی وابسته است و اگر ما این کار را نکنیم، روح و ارواح بزرگانمان بخصوص روح فردوسی جاودان از ما دامنگیر خواهد بود. اگر ما بخواهیم که جاودان در این سرزمین روح فردوسی را زنده و پاکیزه نگاه داریم و خود را وارث واقعی او بدانیم، باید همه اندرزهای او را حفظ نموده طبق آنها عمل بکنیم. بهر آرامش و آسایش، وحدت و یگانگی و پایدار گردیدن صلح به جان بکوشیم و نگذاریم که میان ما تخم نفاق و کینه بکارند و برادر را به قتل جان برادر بفرستند. همان طوری که فردوسی بزرگ فرموده است: بیا تا جهان را به بد نسپاریم، به کوشش همه دست نیکی بریم. از این پس به خیره مریزید خون، که بخت جفا پیشگان شد نگون. امروز قلمرو زبان فارسی در مرزهای یک چند کشور مستقل خاورزمین و نفوس فارسی گویان در بسیار کشورهای اروپا و امریکا پهن و پریشان است و فقط نابغه های چون رودکی و فردوسی توانستند حتی 1000 سال بعد از سر خود همه ما را گرد هم آرند. این گرد همایی محفل عقل و خرد و فراست و بشردوستی است. آن که با سحر سخن ملک عجم زنده کرد نمیرنده است، همان طوری که خودش هم باور داشت. بناهای آباد گردند خراب، ز باران و از تابش آفتاب. پی افکندم از نظم کاخ بلند، که از باد و باران نیابد گزند. نمیرم از این پس که من زنده ام، که تخم سخن را پراکنده ام. بینندگان گرامی، در اینجا بخش چهره‌های ماندگار در باب ابوالقاسم فردوسی ستایشگر عدل و راستی و نور و خرد به پایان رسید. در صحیفه‌های دیگر شما را با روزگار شخصیت‌های دیگر تاریخی آشنا خواهیم کرد.